میفروشد. نظر بکنید به سوره بقره. خواستتون یک طرف بمونید. الله در قرآن میگه که الذين يكتمون ما انزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس اولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. آنهایی که پنهان میکنند حق رو در حالتی که میدانند که همین حق در قرآن هست، در سنت هست، میدانند، علم دارند، اما پنهان میکنند به خاطر دنیا شده، الله اینها را لعنت کرده است. تمام لعنت کننده ها اینها را لعنت کرده است. الا الذين تابوا واصلحوا وبينوا فاولئك اتوب عليهم میگه. اما همین علمایی که همین خیلی بد بودند، خیانت کردند، لعنت کرده شدند، اگر توبه کنند، اصلاح شوند، گشته حق بیان کنند، الله میبخشد. از این میبرد که الله جدا کرده شده است علما را. علماهایی هستند که حق پنهان نمیکنند، علماهایی هستند که حق پنهان میکنند. حق پنهان کردگی الله لعنت میکند. و سیومین نمود علما، علمای جمهور. اینها علمای سلطان نیستند، اینها ضد علمای ضد طاغوت و غیر و غیره، لیکن اینها علمای جمهور هستند. اینها خیلی مشهور شدن دوست دارند، خیلی مشهور شدن دوست دارند و برای همین به خاطر مردم شده فتوا میتند. اگر مردم بسیار به طرف کفر رود، این عالم هم آیست از عقب منها به طرف کفر میبرود. مخالفت کرده نمیتواند. به خاطر حق شده عذاب کشیدن نمیخواهد، به خاطر حق شده تنها موندن نمیخواهد. همین مردم گجار از عقب مردم میرد. از همین علما دو تاش گمراه است و باید بیان کرده شود، یک تاش حق است. علمای ربانی حق است، اما علمای سلطان و علمای جمهور گمراه است. پیامبر صلی الله علیه و سلم در حدیث سه گفتند که مجتهد، انسانی که قاضی گفتند، قاضی ها، همون علماها که به حکم غیر الله قضاوت میکند، از سه قاضی دو قاضیش جهنمی است. گفتن قاضی مگر عالم نیست؟ سبحان الله. برای همین خواهش میکنم باید در مسئله علما خیلی احترامانه با احتیاط در اساس قرآن و سنت، من میخواهم تو نمیخواهی گفته صحبت بکنید. جایی که الله گفت که علما حق و اینها احترام کرده شوند، احترام. جایی که گفته شد که اینها علمای شیطان هستند و احترام کرده نشان نمیشد. حتی علما کتاب نوشتند. شیخ الاسلام محمد ابن عبدالوهاب یک کتاب دارند زیاده از 500 صفحه، الفرق بین اولیاء الرحمن و اولیاء الشیطان. فرق بین اولیای الله، دوستهای الله، علماهایی که ربانی هستند، اولیای الله هستند، و اولیاء الشیطان و علماهایی که اینها دوستان شیطان هستند. علماهای زیاد دوستان شیطان هستند. برای همین وظیفه ما طالب علم چیست؟ اگر ما بیایم مقصدمون همون دینی حق رو رسانیدن باشد، یک تو پرستی رو رسانیدن باشد، در این حالت به ما فرض است که حق رو حق گویم، علمای حق رو علمای حق گویم، باطل رو باطل گویم، علمای باطل رو باطل گویم. و این وظیفه رو الله به ما گذاشته است، به سر ما مسئول هستیم و این رو پیامبر گذاشته. هر کسی که می آید حق رو میگوید اما اهل حق رو بیان نمی کند، خائن است. هر کسی می آید حق رو بیان می کند، اهل حق رو بیان می کند، اما باطل رو بیان نمی کند، خائن است، حالی دعوت نکرده است. این باید حق رو بیان میکرد، باید اهل حق رو بیان میکرد و باید باطل و اهل باطل رو بیان میکرد. هستند کسانی که حق رو بیان میکنند، اهل حق رو هم بیان میکنند، باطل رو بیان میکنند، اما اهل باطل رو بیان نمیکنند. علمای باطل رو باطل نمیگویند. اینها هم خیانت کردند. علمای باطل باید علمای باطل گفته شد، علماء السوء باید علماء السوء گفته شد، علمایی که خیانت کردند باید علمای خیانت کرده گفته شد. برای همین ما رضاگی الله را، پیروی کردن به رسول الله را و رسانیدن توحید را از رضاگی این علماء السوء،
از خشنود کردن این طاغوت ها پیش میدونه. این دین، ما با این عمل رو به خاطر آبروی خودمون، به خاطر کیفیت، به خاطر لذت نمیکنیم. ما از نظر دین مجبور هستیم که خیانتکارها را بگوییم. فهمیدی نفهمیدی والله اعلم. دویم پریتنزیت مسئله تکفیر با چیزی گفته است بدی بفرما. شما گفتین که هر چی تو میخواهی، مقصد چی؟ شما مرا مجبور کردین، شما سوال دادین که چی میخواهی. ما در عوض یامو چیکم؟ اگر ما هم در گناهگار شده باشم، سرکرده گناه شما این. بهترین ما چی میخواهی وقتی که میگیم یک خواسته رو گویید که او خواستون تغییرات دین در دین نباشد. شما گویید که برادر ما از شما آداب میخواهیم گویید، یا از شما سلامتی شما رو میخواهیم گویید، ما یک سوال میخواهیم گویید، یک چیز میخواهیم، ما میخواهیم که دین دیگه میکنیم گویید، اینش درست نمیشه. هر دوام من صحبتونه نگفتم اون چیز دیگه رو بفرمایید. برادر، من نگفتم دین دیگر. من گفتم میخواهم که بین یک عالما مثال احترام یکدیگر فهمی باشه دعوت. با یگون چیزی دیگر میخواهید، چی یگون بگید میخواهید، یگون صحبت دیگر دارید بفرمایید. دارم. جواب بفرمایید. میخواهم همین کافرگویتون بس کنین. انا با میخواهیم گفتید، من حضور گفتم که یگون صحبت دیگر داریم گوید، ما میخواهیم گفتید. ببینید اینجا نه بو آخی من است. صحبت دارم، چی دیل میخواهم این چیزو بای بین برای چی من حضور با گفتم شد تمام درو فهمیدیم. پرو با جواب سر شد تمام فهمیدیم مقصد خودت فهمیدیم. سی سکون مایل شما علم دارین 5 minut گپ زدین 30 سکون وقت میگین. بفرمایید. وقتی شما یک عالم اسم میخزین، یک کس کافر میگین، ایوسن یک تا دیگه یک گپ دیگه میگه، شما دین با همین سختی و با همین چی مرا نشون میتین. احسن. یک کس در حکومت میگوی کار کنه کافرای، کی جاش کافرای؟ او خیلی زندگی کار کیسه یا مسلمان میره پگه اونجا یک دستگیریش میکنه، با جای یک شتت زدن یا احترام خطی میزگرونش. این خوب نیست برای مسلمان دیگه را. تمام شد. هم سی گفتم، هم 25 دارم چیکارم. میکروفون تو خاموش بکن. انا کنون بار دیگر ما میگیم میکروفون تو خاموش بکن. بار دیگر میگیم نمیتونم ادمین ای مرا چیکن که من نمیتونم بزوکا. برادرهایی که اینجا مدراتور هستین خاموش کن. ای مردم 93 نفر 95 نفر هستین. من میخواهم گفتگی چیز بدین نگوین. این دین الله است. من به همین انسان صحبت کننده گفتم که یگان صحبت دیگر داری، میگه که من میخواهم این کافر و کافر بس کنیم. یکی دیگرش میخزد میگه که وزیر من میخواهم که همه را کافر بگیم. میگه یک کسی دیگرش میگه که میخواهم که دین نباشد. میگه طلبکوف در تاجیکستان پسر یک ملا برآمده میگه که من میخواهم که همه تاجیکستان مجوسی باشد. گفته است این طاغوت میگه که من میخواهم که به بخیرش اسلام نباشد. میخواهم تو بکی در کاره. این دین ما میخواهم به این نوبت نمیگیرد، برای که اگر میخواهم شود دین نابود میشد. ما برای همون میگیم دین در اساس خواهش تو، خواهش من، خواهش فلان وزیر و رئیس، فلان ملا و عالم نه. دین در اساس خواهش ابو حنیفه و دیگر علما نه، مولوی و دین در اساس قرآن سنت پیامبر با فهم صحابگان. همین قرآن و سنت رو صحابگان چه خیلی فهمیدن. انا همین دین است. تو میخواهی، تو نمیخواهی، تو به معقول است، تو به معقول نیست، تو به همین ضرر آورد یا فایده آورد، کدام حالت نباشدم دین همین. خواهی همین، نخواهی گفتی روا یلا نیست. شما میگه کورت کن میگه ده مقصد اگر نخواهی. برای اون که دیگه غیر از همین کورت کن گفتن دیگر چیزی نیست. همه بر اومده است میگه که من میخواهم. صوفی فقط رقصی بازی و بدعتی و خراخوری و بعد از اینکه کمتر شکمش سیر میشد سری قرب اوریق دیهان غر کرده رفته شرک و کفر میخواد. رافیزه فقط دشنام تحقیر قرآن و سنت و پیامبر و ازواج پیامبر و اینو نمیخواد.
یک بخبر یگون کسلش براید، یگون اعوذ بالله لیواتی براید و لیواتی میخواد. برای همین خواست هر کسی که به خواست خودش دین میخواهد یگون چیزیشه، انمی گمراه است. انمی دین به خواست من شما نه، به دین ما باید پیرو شویم. پیامبر صلی الله علیه و سلم میگن که لا یؤمن احدکم حتی یکون هواه تبعا لما جئت به. یگان نفر شما مؤمن و مسلمان نمیشود تا همان زمانی که نفسش را تابعی اطاعت کنانیده در زیر قرآن و سنت نکند. تا همان زمانی که تو پیروی قرآن و سنت نکنی، اطاعت قرآن و سنت نکنی، نفس تو در زیر قرآن و سنت نباشد، طول مسلمان نیستی. امروز بسیاری انسان ها میخوان که قرآن و سنت در زیر نفس آنها باشد. اول آنها نفسشون پیش میگیرند، آیت قرآن سنی برای نفس میارند. نفسی منبع این آیت دلیل، این سنت دلیل، این قول علما دلیل. مذهب نفس پرستی. من میخواهم من نه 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 نه. قرآن میخواهد، سنت میخواهد. قرآن و سنت چی خواهد همین بمیریم. انا کنون برای من میخواهم نگویین آخر. همه هر خیل میخواهد. دوم، مسئله دوم، این بیچاره میگه که من میخواهم که تکفیر نباشد، کافرگویی نباشد. الله خواست که همین چیز باشد. خواست تو به مراد الله و خواست الله ضد شده است. کفر است. الله در قرآن به پیامبر امر کرد، گفت قل یا ایها الکافرون، ای محمد گفت برو بگو که ای کافرها. گفت تکفیر میگن، کافر گفتن رو تکفیر کردن یا تکفیر همین کافر گفتن است. به زبان تاجیکی کافر گفتن ما میگیم، در زبان شرعی تکفیر میگن. تکفیر این دین است، این عبادت است، این اطاعت به رسول الله است، این منهج است، این تفریق بین حق و باطل است، الولاء و البراء است. این دین است. این من نمیخوام تکفیر بودنش رو بگوید کسی. این به مانند کسی هست که من نماز بودن رو نمیخواهم، من مسلمانم لیکن نمیخواهم در دین نماز بودن رو گوید. مسلمان است یا کافر؟ هم نیست، کافر است. یا یک پیشوای طاغوت میگه که اسلام ما حجاب ندارد، میگه ما حجاب نمیخواهیم، میگه ما ریشه نمیخواهیم، ما مسلمانیم لیکن همین ریشه معقول نیست، حجاب معقول نیست، توحید معقول نیست، هیچ چیزش نیست. همین اسلامش لیکن زور معقوله، جان درویش معقوله، دیگه هیچ چیز معقول نیست. این مسلمان نیست، کافر است. انا کنون این بیچاره میخواد میگه که اسلام خوب، اسلام ما میخوایم لیکن تکفیر گویی نمیخوایم. از این بر اومده میگه تکفیر این دین الله است. خیلی که الله نماز فرض کرد، تکفیر هم همین خیلی فرض کرد. روزه را کی فرض کرد؟ الله. تکفیر هم الله فرض کرد. و ضد دین الله نبرویم. 50% قرآن به ایمان آورده، 50% دیگرش به ایمان نآورده، با خود را مسلمان نگوییم. الله این خیلی اسلام قبول نداره. ادخلوا فی السلم کافه میگه الله. به اسلام کاملا دروید، 100% دروید، 50 به 50، 91 به 50 نه، 99 از 99 هم قبول نیست. 100% یا مسلمان یا نه، تمام. اما ما در اصل دین 100% گفتیم، زیرا که واجبات و مستحبات به کمبودی شدنش ممکن است. به این معنا که هر انسان کمبودی میکنه. لیکن دومی گپ در چی است؟ دومی گپ ما میگیم که اما در باب تکفیر غلو نکنید. تکفیر در قرآن بودنش و در سنت بودنش معناش این نیست که همه کافر بودش. نه، در به منهج کافر میگه. الله و رسول کی رو تکفیر کرده باشن تکفیر میکنید. هر کسی که شرک اکبر کفر اکبر کرد کافر است. مشرک نگویی تو گناهگار هستی، تو خودت به کفر واقع شدی. مشرک مسلمان گویی تو الله دروغگو گفتی. الله گفت که هر کسی که شرک اکبر میکنه مشرک است، تو میگویی که نه مسلمان است، تو ضد الله برآمدی. الله میگه که هر کسی که شرک اکبر کند من نمیبخشم اگر وفات کند، تو میگویی که نه مشرک با مسلمان جنت میرد. میگی الله میگه که من مشرک برای مشرک جنت ابدالابد حرام کردم، خالدا مخلدا فی النار، تو میگویی که نه مسلمان است.
برای همین تکفیر میکنیم. الله که تکفیر کرده باشه تکفیر میکنیم. اما در مسئله علما ما گفتیم علمای خوین بیان کرده میشد. اکنون از برادرهای مدرت رو خواهش میکنیم او است اینا کن پویان کنن، زیرا که به قدر استطاعت از استطاعت هم بالا حتی قریب که در فهمانیدن انسان غلو هم کردیم از این زیاد نمیشد. اما هدایت در دست الله هست. برادر عزیز، وظیفه ما طالب علم ها گفتن حق، رسانیدن حق است. رزولتات و نتیجه در دست ما نیست. همین یک منهج است. نمینه خوب از یاد کنید. وظیفه طالب علم گفتن حق است. قبول کردن نکردن این بزیب گپ زدن من موهوم شونه کرده بزیب عینکچه ها را زده شیمی کاستوم گاستوک زده برآمدن من به دخل ندارد. رسمی من به دخل ندارد. صحبت حق رسید قبول کرد نکرد و کاری وی است. برای چی؟ برای اونکه هدایت در دست الله است. الله به ما گفت که رسون حق گو تمام هدایت کنون نگفت. حتی الله به پیامبر گفت که انک لا تهدی من احببت. ای محمد تو هدایت کنانیده نمیتوانی، هدایت کرده نمیتوانی کسایی که دوست میداری. حتی پیامبر آدم‌های دوست داشتهشون رو هدایت کرده نتوانست. ابو طالب مکشون هدایت نشد. پیامبر همون به پهلوش حتی در وقت مرگش رفتن زوره کردن لا اله الا الله بگو، یک بار بگو معناش میفهمی قبول کند. معناش که فهمیده قبول کن، من در نزد الله در روز قیامت درباره تو شفاعت طلب میکنم. نه نگفت، کافر مرد. الله نخواست. حکمتش در دست الله است. برای همین هدایت در دست ما نه برادر عزیزم. با شما مردم نگوین که انا شما دعوت کردین کی شما را قبول کرد کی نکرد. قبول کند کرد، نکرد. نه اگر شما گویین که نه این عیب شما، مردم شما را قبول نکرد عیب شما بگویین. اگر مرا یا برادرای اهل سنت طالب علم های که اینجا هستند ما میگوییم که در حدیث صحیح آمدگی است که در روز قیامت پیامبرها به امتهایشان می آیند. روز قیامت هر پیامبر به امتش می ایستد. پیامبر پیش به همه امت عقبشون به جدا هر یک امت مسلمان ها در پشتی مسلمان های موحد در پشتی محمد صلی الله علیه و سلم رسول الله، امت موسی در پشتی امت موسی. انا همین خیل یک پیامبر می آیند خودشون تنها ایستاده کن، یک نفر پهلوشون به نیست. چند صد سال در دنیا زندگی کردند، چند صد سال دعوت کردند، یگان نفر قبول نکرده است. پیامبر میگن که یأتی نبی و لیس معه احد. روز قیامت یک پیامبر میبیاین پیش الله با که یگان نفر امت ندارند. آیا این پیامبر دعوت کردن یا نکردن؟ 100 ساله ها دعوت کردن، مردم قبول نکرد. مردم قبول کردن و نکردنش به ما دخل نداره. البته ما به حکمت به همون منهج پیامبر دعوت میکنیم، قبول کرد یا نکرد ولی کاری ما نه، وظیفه ما نه. اما امروز ما دعوتگرای اهل بدعت میبینیم که میگن که ما باید ویدیوها را بزیب وقتی که صحبت میکنیم عقب ما به کتیج باشد، تلفنچه های آیفونچه باشد، دست به ساعت باشد، شیمی کاستومچه های بزیب پریچوسکه های نقص کنیم پیش ما به گولیان مونده که مردم انا همین خیلی کلتور ما دیده قائل شده مسلمان شد. کلتور توی بسرش میزند مردم، کلتور تو مردم مسلمان نمیکند. وقتی که قرآن اگر مردم رسید و مسلمان نشد، وقتی که سنت به او رسید مسلمان نشد، او به شیمی کاستوم تو توف کرده است، قبول نداره. شیمی کاستوم ایجور دیگر نمیکند. بله به سنت باشد سبب دعوت مردم شدنش ممکن است. به سنت ریش گذارید، لباسهایتان را کوتاه کنید، اسبال نباشد، مسواک گذارید، به سنت پیامبر صلی الله علیه و آله عمل کنید در ظاهر. در این حالت سنت ظاهری که عمل کردید شاید سبب دعوت شود، سبب هدایت شود. بگیم این دعوت است که سبب هدایت شود. اما دیگر از ایناش حتی اهل بدعت آمدند و گفتند که برای مردم دعوت شدنش ما کم کم در حالت صحبت کردن موسیقی میگذاریم. برای همین نوارهای میبینید موسیقی است، نه دعوت نمیشد. قرآن و سنت که دعوت نشد به موسیقی دعوت نمیشود.
و به موسیقی دعوت شدگی انسان و ولی مسلمانی نمیفهمد و نمیفهمد و ایستا ایستا آمدن گفتند که به خاطر مردم رو دعوت کردن گفتند ما کفر به طاغوت صحبت نمیکنیم، یک قسم اسلام صحبت نمیکنیم. اگر همین خیل مسائل سخت کفر به طاغوت برای توحید گپ نزنیم مردم دعوت میشن. همین خیل گفتند اهل بدعت. لیکن این اهل بدعت به عقل جهلان نفهمیدن که اگر مردم به توحید دعوت نکنی او چخیل مسلمان میشد. مردم توحید نفهمد رود وضو کند، توحید نفهمد نماز خواند، توحید نفهمد حج رود، نه حجش نه روزش نه زکاتش نه نمازش به او فایده ندارد. آدمی به توحید به هیچ چیزش فایده ندارد. فهمیدین؟ الله المستعان، الله المستعان. برای همین من میخواهم گفتن علامت گمراهی است. من میخواهم که این خیل باشد، من میخواهم که این خیل باشد. را یک پیاله چای توجیکی را گیر دم کش تمام. همین در این میخواهم فقط درونی کلید کچه خونه چت بمیکنی. اوزر نیم زوجی زنهای هم همین من میخواهم که شوهرش قبول نمی زند. اگر من میخواهم که گویم اهل بدعت زنش هم گپش نمیگذارد. میخواهم که را کورت که میگه چی میخوای میگه را کور کن پول کلون کرا بیور راسیه نباشد همین میگرد هیچ هم خواست تو قبول نیست. زند به گپت نمیگذارد. اومده دین دیگر کردنی میشد. میخواسته که این تمام دین دیگر شود. یک خواسته های گفتی توجیکو همین تروش خواسته ها دارین شما میگه. الله المستعان. نه این به شما دخل ندارد. حرف ای بی، حرف اد یا چی به شما دخل ندارد. این به همه دخل دارد. به همه دخل دارد. این بی ادبی به دین الله است. من میخواهم این به هیچ کس یک کسی معین به نیست. این ما به همه مردم گفتیم که من میخوام نگید. بسیار مردم به همین وایرون شده هستند. از همین جد وایرون شده هستند. من میخوام که این خیل، من میخوام که این خیل. ما چقدر اهل بدعت کتی گپ میزنیم، برادرها شب روز گپ میزنن، میگه که من شما رو قبول ندارم. میگه که چرا؟ میگه که دعوت شما به من معقول نیست، من دیگر چیز میخوام. میگه آخر همین دعوت پیامبر کردن. ما هم خیلی که پیامبر دعوت کردن، کدوم موضوع پیامبر دعوت کردن همین خیلی کردیس. چخیل دعوت کنیم. بعضی کسا میخوان که فقط بگید که شما نماز نخوانید، هم فرزندهای مسلمانید، شما بهترین صداها را آرام کنید، شما بهترینید، شما هر کاری میکنید بکنید. یونباش معیشت ملاها هم به الله سجده کنند و هم به طاغوت ها کلون بر این گردن شما معیشت کنید. اینی و همین میخواد بسیار آدم. شما چی گفتین؟ این دین به بازی گرفتین و ملاهایی که کلون کردید، مسخره باز کردید و گذاشتید سرش به سبحان الله یک علامتی سلاح‌های نو برآمد و به تنش یک جلکه لباس‌های اسلامی را پوشانده ساختید. وای ها به اسلام رفت ندارن، وای ها بو اسلام ندارن. علما و سو از الله ترسید. ای مردم از الله ترسید. شما از این بعد آمده سوال کنید که الله و رسول از ما چی میخواهد؟ یک سوال. دوم، ما به خاطر چی خلق شدیم؟ دو، اولین فرض الله که به ما کرد چی است؟ سه، چیکار بکنیم که الله از ما راضی شود؟ چهار، مختصرا به ما فهمونید راهی را که رضاگی الله در همین راه باشد و به جنت رویم. پنج، پیامبر بعد از خودشان بزرگترین چیزی که گذاشتن چی است؟ شش، رضاگی الله و رسول در کجا است؟ هفت، معنای لا اله الا الله رکن شرطاش فهمونید. این سوالها رو نمیکنند. الله المستعان. برای چی؟ برای که سوال کردن نصف علم است. از سوال نصف العلم میگن. تبی سوال دادن نصف علم است. کسی که از توحید خبر نداره سوالش هم بیزیب میشه. ما از همین سوال دادن این مردم میفهمیم که علما به مردم چقدر تعلیم دین دادن. علماهایی که معروف هستند، ایشانی زمین لرزان، ایشانی کوه پارکون، ایشانی قبر لرزان، ایشانی گوخور، همه ایشان ها اینا ریکت های بقوت این ایشان ها
به مردم دین نفهموندن، لیکن مردم ترسوندن. همه مردم از اونها میترسد، هیچی گفته نمیتواند. بیچاره های مردم به تگ دستشون گرفتن. این مردم بیچاره باشد امروز برآمده بو امنا رو دعوت کرده و بو طرف امنا رو گرفته. الله المستعان، الله المستعان. وقتی شما برادرهای خیلی زیاد گرفتم، برادر کی محمد حضرت ابو عبدالرحمن حنیف من برادر مدن، اهلا و سهلا. ابو عمر